این دختر کجا رفت؟ شما چطور شده مامان بزرگ؟ آی نمیدونم چم شده. همه بدنم یه جوری درد میکنه. نمیدونم این بار زنده میمونم یا نه. وای. نه مامان بزرگ، این چه حرفیه؟ میرم عمو جان صدا بزنم. نه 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 نه، فقط پاهامو ماساژ بده. همه بدنم درد میکنه. کوفته شده. اینجوری خوبه؟